سلام، من همراهان آرکافون محمد سعیدی هستم. امروز با شما همراه خواهیم بود با آنباکسینگ نوکیا 6.1. حالا بریم و با هم دیگه آنباکسینگ این گوشی رو توسط سلام کاظم امادی تماشا کنیم و بعد از اون من با شما خواهم. امیدوارم که از آنباکس نوکیا 6.1 این گوشی خوش‌دست و اقتصادی لذت برده باشین. منتظر ویدیوی بررسی تخصصی این گوشی باشین.